نشست های مثلثی با خوشبینی پیش از برگزاری و انتظار پس از برگزاری. چهارمین نشست سه جانبه کابل، اسلام آباد، لندن با موضوعات ظاهرا نچندان جدید به پایان رسید و گپ اصلیش هم چگونگی تامین ثبات افغانستان و همکاری پاکستان در روند گفتگوهای صلح با طالبان با اضافه صحبت روی چگونگی رهایی ملا عبدالغنی برادر بود. آخرین از این نوع نشست هم به میزبانی لندن برگزار شده بود و تعهدش هم زمینه سازی دسترسی به صلح و آن هم در شش ماهی که شماره بدون معجزان را عملی نمی دونیسن. 9 ماه گذشت و آن تعهد هم به خواب بیش تعبیر نشد. حکومت افغانستان می گوید که دولت جدید پاکستان بر رهبری نواز شریف بیشتر در تلاش صلح افغانستان است. اما شورای عالی صلح از شک این تلاش در آغازین قدم می گوید و آن همین که قابل توقع نبود که پاکستان در مورد رهایی ملا عبدالغنی برادر چیزی بگوید و چیز دیگری عمل کند. به هر حال ظاهرا خوشبینی پیش از برگزاری و انتظار پس از برگزاری همچون نشست‌ها با یک تکرار بدون پیشبینی پایان آن مبدل شده و جاده صلح هم تا همین اکنون خیلی ها روشن به نظر نمی رسد. اما پرسش های اصلی این است که شورای عالی صلح با حضور رئیس این شورا در لندن از این نشست چه می خواست و نتیجه چه شد؟ آیا واقعا باید نسبت به تغییر سیاست پاکستان در برابر افغانستان خوشبین بود و در نهایت آیا با نگاه بدبینانه یعنی سفر صلح سفر ناکجا آباد و جاده صلح هم جاده یک طرفه می توان باور کرد؟ سلام و وقت بخیر به گفتمان از شبکه جهانی تولو نیوز و تولو خوش آمدید. آقایان مولوی شهزاده شاهد عضو شورای عالی صلح، وحید مژده آقای امور سیاسی، سرور جوادی عضو پیشین مجلس نمایندگان و خانم فوزیه کوفی رئیس موج تحول با ما هستند. میمونان گرانقدر خوش آمدید. آقای شاهد با شما آغاز میکنم. خب یکی پس از دیگر نشست های سه جانبه میان بریتانیا، افغانستان و پاکستان برگزار شد و این هم چهارمینش که رئیس شورای عالی صلح هم حضور داشت. شورای عالی صلح بر رسیدن به تامین ثبات افغانستان چه میخواست از این نشست و نتیجه چی شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. تاسو ملمنو تا او ټولو درنو کتونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د سولې عالي شورا چې د څه وخت نه د سولې دپاره الی ځلې شروع کړي دي، کوشش یې کړی دی چې په ملي سطح، په منطقوي سطح او په جهاني سطح باندې د سولې دپاره کار وکړي او یو هماهنګي رامنځته کړي، ځکه د افغانستان مسله ډیره طولانی مسله ده. یعنی تقریبا یو مغلق او پیچیده مسله په دې معنی ګرځېدلې چې دا یوازې افغاني مسله پاتې نه ده. موږ کوشش کړی دی چې هم په داخل د افغانستان کې هم د سیمې په سطح باندې هم جهانیانو سره د سولې په رابطه باندې خبره وکړو. په دې کې شک نشته چې جهانیان یا ګاونډیان حق لري چې خپلې ګټې تعقیب کړي، مګر د په داسې شکل چې د افغانستان ګټې پکې متضرر نشي، موږ افغانان حق لرو چې خپلې ګټې تعقیب کړو. په افغانستان کې سوله په اول قدم کې دا د افغانانو په ګټه ده او بیا د ګاونډیانو د جهانیانو په ګټه. دغه کانفرانس ما په نظر یو مهم کانفرانس په دې معنا دی چې د دریو ملکونو رهبران په دې کې وو. په دې کې د سولې موضوع چې وه دا یو مرکزي موضوع وه. د دې وجه نه سولې عالي شورا هم په دې کانفرانس کې موجود و. په دې کې د نورو سیاسي خبرو، اقتصادي خبرو او د نورو معاهداتو تر څنګ د سولې په رابطه باندې هم په دې کې خبرې شوې دي. طبیعي ده چې په مخکنو وعدو باندې به هم یو نظر ثانی شوی او په عین حال کې دا هم یو موضوع وه چې د سولې عالي شورا یو ځل بیا پاکستان ته لاړ شي، ځکه په دې کانفرانس کې په پاکستان باندې بیا هم غږ شوی دی او ټینګار شوی دی چې تاسو د افغانستان سره په دې مسله کې همکاري وکړئ، صادقانه همکاري وکړئ او په دې کې چې هغه کم اخلاص وي. موږ یو امید دا پیدا شویو چې د نواز شریف صاحب د راتلو سره د پاکستان حکومت به خپل همکاري، صادقانه همکاري به وکړي، ځکه شرایط داسې دي چې پاکستان هم په دې سیمه کې او په پاکستان کې امن ته ضرورت لري. خپله نواز شریف په خپل کمپاین کې داسې وعدې هم کړې وې چې زه به تاسو ته د برق مشکل حل کوم، اقتصادي ستونزې به هم حل کوم او دلته به امن راولم. آقای شاهد با پوزش، من میخوایم مشخصتر جواب خود دریافت بکنم. زمانی که رئیس شورای عالی صلح جزء از یک کسایی میباشند که وارد میشن به لندن،
مشخص معلوم بود که شورای عالی صلح که حالا اسکاندار رسیدن به ثبات افغانستان خود را میگیره، از این نشست چه میخواست و چه بده ساور؟ ده خوزن لده سولی دالی شورا ملاقات نو، یعنی ما عرضو که چه دا یو درې جانبه یا درې اړخیز کانفرنس او نور موضوعات هم پکې و، د سولې موضوع هم په دې کې و. شما خاص مشخص نه او دغه و چې مونږ د سولې دپاره چې کومې هڅې کېږي په ملي سطح، په منطقوي سطح او په جهاني سطح، هغه مونږ هماهنګ کړو او دغه هڅې دې عملي او دغه ملاقاتونه یا دا غونډې دې صرف تشریفاتي غونډې نه وي او کوم تعهدات چې کېږي په دې سلسله کې، مثلا برطانیا د پاکستان نه څه غواړي، افغانستان د پاکستان نه څه غواړي، د سولې عالي شورا رئیس په دې کې حاضر دی چې پاکستان په دې کې کوم تعهدات کوي، کومې وعدې کوي، ژمنې کوي، سبا ته په دې باندې څومره ودرېږي. طبیعي ده چې مونږ د دغه کانفرنس ته یو احترام لرو، فیصلو ته احترام لرو او مونږ به هغه تعقیبوو. ولې او به ګورو چې پاکستان یا برطانیا یا نور ملکونه هغه چې کومې وعدې کوي په دې کانفرنسونو کې هغه څومره صادقانه وعدې. حالا مشخصتر چه وعده سپرده شد و یا دست کم شما میفهمین که بریتانیا از پاکستان چی میخواد یا پاکستان از افغانستان؟ زمونږ وختونه خدا ده چې پاکستان چې کم نفوذ لري، اول برطانیه کم نفوذ لري په پاکستان باندې، باید هغه د خپل دغه تاثیر گزارۍ نه کار واخلي او پاکستان افغاني طالبانو په آماده کولو کې چې هغه بین الافغاني مذاکراتو ته آماده شي، افغانستان د دولت سره او د سولې د عالي شورا سره د مخامخ خبرو ته حاضر شي او بالاخره دغه افغانی قضیه چې دلته یعنی مرکزیت دغه نامنۍ په افغانستان کې دی، دا د افغانانو په رهبرۍ او د افغانانو په مشرۍ باندې حل او فصل. ولی با نفوذ پاکستانی ها همکاری بکه، یعنی طبعا همکاری لري. زمانی که میگین خوب این نفوذ باید وجود داشته باشه، نفوذ طبعا ګوره طالبان چې پاکستان کې اوسیږي خو طبعا پاکستان په جریان کې دی او په هغوی باندې اثر لري. آقای مجده، دست کم در چند مورد زمانی که در مورد گفتگو با طالبان با شما صحبت کردیم و صراحت شما گفتن که آن قدرها هم نمیشه نسبت به چگونگی نقش آفرینی پاکستانی ها در روند گفتگوهای صلح یا تاثیرگذاریشان بالای طالبان باور کرد. حالا با این حساب یک بار دیگر حکومت افغانستان و شورای عالی صلح در نشست لندن، البته ادامه چهارمینش، از بریتانیا میخواهد تا از نفوذ لازمش بالای پاکستان استفاده کنه و از پاکستانی ها میخواهد که بالای طالبان، پس با این حساب میشه خوشبین بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین، سلام خدمت حاضرین در این بحث و بینندگان محترم تلویزیون طلو. عرض کنم که اصلا این نشست سه جانبه در حقیقت نشست دو جانبه با وساطت انگلستان است. ما باید داریم که زمانی که باز روابط میان افغانستان و پاکستان به شدت بحرانی شد، در اون زمان بود که انگلستان پادرمیانی کرد و یک نشست سه جانبه را برای اولین بار براه انداخت تا روابط میان دو کشور را بهتر بسازه. در اینجا افغانستانی توان نداره که سر انگلستان فشار وارد کنه و انگلستان هم هرگز نمیخواد که سر پاکستان فشار وارد بکنه. یه طور یک چیزی را ما نباید از ابتدا با یه طور یک تصور با یه طور کنفرانس ها بریم. این مسئله را زمانی که آقای کرزای اعلان کرد که ما میخواییم برم با در این نشست سه جانبه شرکت بکنم، در اون زمان یک مسئله رو مطرح کردن، گفتن که ما میخواییم از پاکستان که مسئله آزادی ملا برادر و آدرس ملا برادر برای ما مشخص بسازه. بنابراین این سفر به خاطر بیشتر به خاطر آزادی ملا برادر بود یا ای که لااقل مشخص شود که مشکل پاکستان با ملا برادر چی است. جناب مولیس هم در این مسئله پیشتر از این بحث هم شنیدم که همین مسئله را مطرح کرده بودن که ما میخواییم بفهمیم که مشکل پاکستان با ملا برادر چی است و چرا این آزاد نمیشه. چند لحظه پیش ما رسانه‌های پاکستان را تعقیب میکردم، طارق فاطمی یکی از معاونین نواز شریف با جواب امی خواستهای حکومت افغانستان گفته که ملا برادر آزاد است و هر جایی که بخواد میتونه بره. این حرف او میگه و در این حال میگه که ملا برادر یک عضو طالبا هست، یعنی اگر بخواد بره پیش طالبا هم ما کدام مشکل نداریم. و در این حال امی که میگه که آزاد هست، حکومت افغانستان میگه اگر آزاد است آدرسش کجاست؟ چرا تا به امروز با یک خبرنگار مثلا مصاحبه نکرده که بگه من کجا میرم؟ باور من این است که ملا برادر قبلا با پاکستانی ها صحبت کرده، پاکستانی ها کوشش کردن و ملا برادر گفته که من نمیخوام برم به افغانستان. حتما اینطور یک چیز شده و آل پاکستانی ها ابراز آمادگی میکنن که اگر رعیت صلح افغانستان بیاید به پاکستان میتونه با ملا برادر ببینه و باهاش صحبت بکنه.
و وقتی که اینا برن جناب مولوی صاحب یا هر کس دیگه که برن اونجا صحبت بکنن، ما بسیار باور من است که مولا برادر میگه که ما به کابل نمیرم. آقای مجده با پوزش بگذارید که این به موضوع مولا برادر بهتر هم بپردازیم. زمانی که نشست سه جانبه که حالا شما میگین که دو جانبه با واسطات بریتانیا را چند مورد رو دنبال کردم دست کم در حکومت آقای زرداری، خب حالا با حکومت جدید آقای نواز شریف، آیا میشه در کلیتش نسبت به چگونگی نفوذ پاکستان بالای طالبان باور کرد و گفت که اینا میتونه تسهیل بکنه روند گفتگوهای صلح را؟ ببینید همین پاکستانی که ما از او انتظار داریم که بیایه و پاکستان طالبای افغان با حکومت افغانستان بشانه، خودش مشکل خود با طالبای خود حل کرده نمیتونه. شما اگر جریانات تعقیب کرده باشین میبینین که پاکستانی ها میگن ما از طالبای افغان برای وساطت میان طالبای پاکستانی و حکومت پاکستان کمک میخواهیم. چرا؟ طالبای پاکستانی یک دسته نیستن. طالبای پاکستانی به صورت مجموعی اگر ببینیم، طالبای پشتون هستن که قبیله قدرتمند محسود است و زمین در اختیار اوناست، سرزمین از اوناست. طالبای پنجابی هستن که در پنجاب نمی جنگن و آمدن در اینجا هستن. طالبای بی سرنوشت دیگه هم هستن یا کسانی که از کشورهای دیگه هستن در اینجا حضور دارن. وقتی که پاکستان اولین گام برمی داره، شما ببینید زمانی که مولا برادر اعلان کرد که آزاد شده و آوازه ای بود و تشایعاتی بود که ایره بردن به وزیرستان تا در مذاکرات بین حکومت پاکستان و طالبای پاکستانی وساطت بکنه، شما دیدین که انفجارهای بسیار قوی در داخل در پشاور صورت گرفت و گفته شد که کسانی هستن اینا که صلح نمیخوان. اینا کی هستن؟ اینا اقتدار طالبای هستن که اگر صلح بیا اینا از اونجا باید بیرون شون. پس مشکل پاکستان بسیار از مشکل افغانستان بزرگتر است. اما در این حال یک نکته دیگر را باید در نظر گرفت. شما ببینید یک جنگ پنهان دیگه، یک جنگ استخباراتی بین حکومت افغانستان و آیس‌های هم در جریان است که این مسائل معمولا در صحبت ها گفته نمیشه. چرا والی ارسلان جمال چرا شهید شد؟ پیش از این شما شنیدین که لطیف الله محسود در لوگر دستگیر میشه. لطیف الله محسود ارتباط داشته و میامده و میرفته. بعد از شما میبینید که با چه قسم انتقام خود پاکستانی ها میگیرن، در داخل مایک بم جاسازی میکنن و فقط یک نفر میکشن. بعد از حکومت افغانستان به خاطر که این مسئله بسیار پیچیده بود بخواهید چی کنن؟ میگن که قرآن مجید در بین قرآن مجید بود. اصلا اینطور نبود. همه میدانن کسایی که در اونجا بودن، شما ازش پرسان کنید میگن که این در مایک بود، فقط در لحظه که والی استاد میشه در اونجا، این کار طالب نمیتونه بکنه. بله آقای مجده، حالا کوتاه‌تر بمون هست سوال، آیا واقعا فکر میکنید که یک بار دیگه نفوذ لازم را پاکستان بالای طالبان افغان دارن که اینا را بتونه به میز مذاکره بکشن؟ من فکر نمیکنم که طور باشه. من پیشتر براتون تشریح کردم که پاکستان امروز به طالبای افغان هم نیاز داره به خاطر مذاکراتش با طالبای پاکستانی. پس اونطور انتظاری را که ما میخواییم از پاکستان داریم، اونطور انتظار نباید داشته باشیم. اما یک چیزی هست، پاکستانی ها همیشه عادت دارن که خود بسیار قدرتمند نشان بتن که ما همه چیز در اختیار ما هست، اما وقتی که میگن که عمل کو، در اون صورت باز اینا نمیتونن. وقتی که نمیتونن، حکومت افغانستان، مردم افغانستان میگن که اینا قصدن نمیکنن، در حالی که اونا ناتوان هستن از جریان. سپاسگزارم. خانم کوفی، نماینده شورای عالی صلح که دست کم اسکاندار صلح خود را خطاب میکنن و نسبت به چگونگی نشست لندن و نفوذ پاکستان بالای طالبان برای کشونیدن به میز مذاکره با حکومت افغانستان خوشبین هستند. در حین علاقای مجده، کسی که شناخت نزدیک نسبت به طالبان دارن و در گذشته ها با ارتباط بودن با اونا، میگن که این خواست و با این دیدگاه اگر وارد لندن شده شورای عالی صلح، این بجا نیست و نمیشه زیاد هم خوشباور بود نسبت به اون نفوذ لازم را که باید پاکستانی ها بالای طالبان داشته باشند. شما با عنوان نماینده مردم چی فکر میکنید؟ اولا بسم الله الرحمن الرحیم، با عرض سلام خدمت شما و بیننده های محترم. ما یک تصحیح فکر میکنم نیاز است ای که ارگان امنیت ملی به عنوان یک ارگان با اعتبار و رسمی که مسئولیت تحقیق و بررسی قضایایی که در او ترور یا بر صورت قضایایی که در او امنیت ملی افغانستان به مخاطره میفته او مسئولیت داره، اونا رسما گفتن که مواد انفجاری در میان قرآن شریف جابجا شده بود و یک بخشی یک گروهی از طالبا هم مسئولیت را گرفتن در این قسمت. بنان ما اگر مرجعی را که اعتماد میکنیم، مرجعی است که امنیت که بر صورت از دست رسمی دولت افغانستان منتشر میشه. با پوزش همین نکتر آقای مجدب،
انگشت میگذارن میگن که دقیق نیست این موضوع مثلا. خب چیزی را که ما بر ما قابل باور است، البته افراد کمتر از اینجا نهادها بیشتر مورد اعتماد هستند تا به صحبت هایی که صاحب نظرها در این قسمت، البته صحبت های صاحب نظرها ممکن از یک جای منشأ داشته باشه، ولی در قسمت های امنیت ملی ما ترجیح میتیم به این که به نهادهای امنیت ملی باور داشته باشیم. در مورد سوال شما، اولا توقعی را که حکومت افغانستان از این کنفرانس یا از این نشست دو جانبه با وساطت انگلیس داره یک توقع واقع بینانه نیست و او به این معنا که حکومت افغانستان توقع داره تا دولت انگلیس بالای یک امکار استراتژیک و طویل المدت خود که پاکستان است، کشوری را که او تولید کرد و تا حال هم حمایت میکنه و بانی و پشتبانش است، او را وادار بسازه تا تنها وسیله که به نام تروریسم و بنیادگرایی به دستش است او وسیله را از دست خود دور برانه و امو زمینه برای مطرح ساختن خودش در سطح جهان که طالب و تروریسم است او پروژه را از دست خودش بیرون بسازه. من فکر میکنم یک توقع واقع بینانه نیست، یعنی هم انگلیس این کار را هیچگاهی نمیکنه. به چند دلیل انگلیسی کار نمیکنه. اول به دلیل از اینکه خود ساختارهای انگلیس شدیداً متاثر از نفوذ پاکستانی است. تا چند قبل حتی امی رئیس حزب بنیادگرا یا امی حزب کانزرواتیو انگلستان که فعلا سر قدرت هست محافظه‌کار، امی رئیسش یک خانم پاکستانی بود که آل یکی از سمت‌های وزارت‌ها را پیش می‌برد. در حدود 3 میلیون پاکستانی در انگلستان زندگی میکنن که اینا هر کدامشون رای میتن و رای از اینا در چگونگی ساختار قدرت انگلیس تاثیر دارن. از طرف دیگه پاکستان در منطقه یک امکار طویل المدت و استراتژیک پاکستان است که انگلیس است و به هیچ قیمت انگلیس حاضر نخواهد بود که برای به دست آوردن افغانستان پاکستان را از دست بده. بنان من فکر میکنم این توقعی که ما از انگلیس داشته باشیم که فشار بالای پاکستان بیاره این یک توقعی واقع بینانه نیست. از طرف دیگر چیزی را که میخواهیم فشار بیاره این است که پاکستان در پروسه صلح صادقانه حمایت کنه. 6 ماه قبل زمانی که این گفتگوها دور قبلیش دایر شد در اونجا دو مسئله بحث شد. یک مسئله می بود که تا 6 ماه پروسه صلح در افغانستان با کمک پاکستان شدت پیدا میکنه و موثریتش بیشتر میشه و دومی که اگر این چنین کار شد پیمان استراتژیک یا پیمان راهبردی میان پاکستان و افغانستان امضا میشه. البته فکر میکنم در اون زمان یک کار بسیار عاقلانه رئیس جمهور می بود که از این مسئله پیمان استراتژیک فرار کرد برای اینکه ذهنیت اومد در افغانستان شدیداً آماده برای داشتن یک پیمان با پاکستان نیست، برای اینکه پیمان طبیعتاً با کشورهای امضا میشه که با اونجا وجه مشترک دوستی وجود داشته باشه یا مو سلیقه های مشترک وجود داشته باشد. در شرایط فعلی میان افغانستان و پاکستان تنها مشترکاتی که وجود داره مو بحران مشترک است، دیگه هیچ چیز مشترک وجود نداره. بنان در اون شرایط رئیس جمهور فرار کرد و من فکر میکنم فرارش فرار مسئولانه بوده که حاضر نشدی بپذیره که پیمان امضا شو و یک شرطی را که رئیس جمهور گذاشته بودی بود که پاکستان باید صادقانه تر بیشتر جدیتر در امر صلح همکار باشه و مخصوصا امی چند شرایطی که یک از رهبرهای طالبا به نام ملا برادر بود یک از شرایطی بود که مطرح شد. از اون وقت تا اگر شما پیشرفت ها را ببینین کمتر صداقت در پیشرفت ها وجود داشته. به این اساس من فکر میکنم که حتی انگلیس اگر حاضر شد فشارم بیاره پاکستان حاضر نیست دی طفل تربیت شده و سالمه که بعد از شاسی را بعد از یعنی حکومت جدیدی که به رهبری آقای نواز شریف هم از چون چیزی نمیخواد. سابقه حکومت جدید یا سابقه حزب مسلم لیگ چی را به ما نشان میده؟ در دوران زعامت حزب مسلم لیگ بود که طالبان به رسمیت شناخته شدن، حمایت شدن. پنجابی های پاکستانی معمولا از لحاظ تاریخی کسانی هستند که حتی در دوران جنگ هم هر گروهی که مخالف حاکمیت و اقتدار مرکزی افغانستان باشه اونا همو گروه را حمایت میکنن و سابقه خود نواز شریف هم وابستگی های به عناصر بنیادگرا بیشتر داره نظر به عناصر پیشرونده یا به اصطلاح عناصر تحولگرا. سپاسگزارم. خواهی جوادی دست کم شما هم آمدین مسائل دنبال کردین در مورد چگونگی روند گفتگوهای صلح به ویژه گفتگوی سه جانبه‌ای که بیشتر بریتانیا به عنوان میانجی مطرح میشه. هر از گاه شما میشنوین زمانی که پیشتر از همچون نشستا شورای عالی صلح و حکومت افغانستان خیلی ها خوشبینانه برخورد میکنن و خیلی خوشبین هستن و پس از برگزاری هر نشست انتظار باقی میمونه، یعنی به این معنا که میان میگن که خب ما منتظر میمونیم و ما باز هم خواهان کمک صادقانه پاکستان هستیم. چند مدتی که میگذره این لفظ تغییر میکنه، حکومت افغانستان به صراحت میگه پاکستان کمک صادقانه نمیکنه.
حالا بگذارید بفهمیم که واقعا فکر میکنید که این طرز دید از کجا نشأت میگیره؟ آیا درک لازم از چگونگی سیاست پاکستان وجود نداره یا اینکه موضوعات دیگر؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام خدمت بزرگوارای حاضر در بحث و بینندگان. من فکر میکنم که در مجموع روان بعضی حلقه ها گم هست، مفقود هست و در واقع حرکت ها به آدرس دقیق صورت نمیگیره. محور جنجال ها یا بحران ناامنی طالبان هست و طالبان در مجموعه این روند و گفتگوها وجود نداره، حضور نداره و حتی دیدگاهشان روشن نیست که آیا روندی را که دولت افغانستان دنبال میکنه، روندی را که به شکل از اشکال انگلیس، آمریکا یا کشورهای دیگه به عنوان واسطه یا به عنوان طرف دنبال میکنه یا پاکستان، طالبان حتی دیدگاهشان روشن نیست، چی رسه به اینکه خودشان حضور داشته باشه. در واقع معلوم نیست پاکستان به نمایندگی از خود با حکومت افغانستان صحبت میکنه یا با نمایندگی از طالبان صحبت میکنه و دلیلی که دولت افغانستان نمیتونه به یک نتیجه روشن برسه این است که طرفی واقعیش مشخص نیست، لذا حتی حکومت به حدی مستحصل برخورد میکنه که دنبال یک شخص را گرفته و ما هاست که چرا فکر میکنید که طرف حکومت افغانستان معلوم نیست؟ دست کم پس از ترور پروفسور ربانی شما شاهد بودین که آقای کرزی به صراحت طرف خود را معلوم کرد. خب یعنی پاکستان، ببینید نقطه بسیار و بغرنج هم همینجا هست که موقف دولت افغانستان همیشه متغیر هست و هیچ موقف باثبات وجود نداره. یک روزی طرف همونطوری که شما اشاره کردید در مورد ترور رئیس شورای عالی صلح میگه که طرف ما پاکستان هست و ما دیگه با کسی به نام طالب صحبت نداریم، ما با کسی صحبت داریم که مستقیما یا غیر مستقیم درگیر هست و طالبان در واقع در اون مرحله از دید حکومت آقای کرزی به عنوان ابزار تعبیر میشه. اما در بارها و بارها و در مراحل دیگر عملا ما میبینیم که حکومت افغانستان و شخص رئیس جمهور کرزی در رأس طالبان را طرف میدانه و اونا را به عنوان کسایی که یا مجبورن استعمال میشه توسط پاکستان و یا از حکومت افغانستان ناراضی شده و عللی به عنوان برادران ناراضی طرف اونا هستند. بنابراین پالیسی یا نگاه و دید دولت افغانستان در قبالی که طرف در این مسئله و در این بحران کیست مشخص نیست و روشن نیست. و ای که حکومت آقای کرزی در این جلسات شرکت میکنه و شخص آقای کرزی هم شرکت میکنه به دنبال عزیز که در واقع در گیرودار تعاملات در حاشیه نمانه، چنان که در روند قطر در حکومت افغانستان به حاشیه رانده شد. پاکستان هم عین حالت را داره، پاکستان هم از ابزاری به نام طالبان استفاده میکنه و در گفتگوها، در مذاکرات، در زد و بندها و تعاملات منطقه‌ای و بین المللی با استفاده از این ابزار و با استفاده از این اهرم حضور خود تثبیت میکنه و خواسته ها و دیدگاه های خود مطرح میسازه و جایگاه خود. خب در چنین حالتی وقتی که طرف اصلی گم هست و مفقود است و هیچ روشن نیست که چی کسی و با کدام آدرسه، تنوز حکومت افغانستان آدرسی برای طرف مقابل خود پیدا نکرده، همین که هر لحظه اصرار داره که یا در ترکیه یا در عربستان سعودی یا در یک جای دیگه یک آدرسی برای طرف ما مشخص شوه، نشان دهنده ازی است که ما در روند صلح نهایت تیر خود به تاریکی میزنیم. آقای شاید واقعا تیر به تاریکی رها میشه؟ زه خوب دی عقیده ما چه دی دوستان دی و دوستان پا یو بل بنده تاثیر لری. دوی ما داده چه پاکستان نا چه دی چغوار یا غداسی نده چه دی یو ده پاکستان پا ضرر بنده یا پا خساره و نقصان بنده تاثیر گذاری لری. زکه سوله خود پاکستان پا خیرم ده. تاسو با آوریدلی وی چه مخ که ورزی و گزارش خورشه چه پا دی جنگونو که با پوزش همینجا یک نکته آقای شاید، اگر شما درک از این را دارن و برای پاکستانی ها می تجویز را می کنند که صلح در افغانستان به نفع شما است، چرا شما هر گاهی می خواهید که پاکستان همکاری صادقانه بکنه؟ یعنی صادقانه نمی کنم کنید؟ من دانه دیویلین پدی رو ساو که با پاکستان همکاری کردی چی بندیانی را خوش شکل تک را تک دیر شویده یا بل سر تاودات روان دی. تاسو گوری
غیر د شورای صلح نه با پوزش همینجا یک نکته دیگه این نقل قول از شما است ما می خواهیم که پاکستان در آوردن صلح در افغانستان همکاری جدی و صادقانه کند این حرف امروز شما است لکه دا یو مسئله ده مثال پر ډول باندې چې پاکستانی مقامات یا وزارت خارجه اعلان وکړي چې منګ مولا برادر خوشی ک وسو ګراغه خبرونه راځي چې هغه نظر بند دی دیزه کې یو سوال ضرور پاتې پیدا کیږي چې دلته مسایلو کې دورنګی ده نو موږ یو چې نه د چې کوم اجرات کوي صادقانه دی وکی مخلصانه دی وکی التماس نکړه ان لکه څنګه چې ټول افغانانو یو شک موجود دی غسول علي شورا خود افغانانو نه جوړه ده طبعا په دغه مسایلو کې د یو شک د غسول علي شورا هم کول شي بل به زده وي مچ پاکستان زکه تاثیر لري که دغه تاثیر په نظامی بخش کې نوی په اخلاقی لحاظ وشته کنه اوس مونږ وایو چې د کوټه شورا خود افغانانو شورا دن چې په کوټه کې اوسیږي په پیښور کې اوسیږي آیا طالبانو مشران یا شوراګان چې په کوټه کې یا پیښور کې اوسیږي د پاکستان به طبعا تاثیر ولري بل زدا یم چې مونږ راځي دا وګورو چې پاکستان مثلا په ځنې ملکی حکومت یو تعهد وکاو ایسای یا پرسک فوجی ادارې بل څه غواړي آیا مونږ پاکستان سره د خبرې ترکو پاکستان کیناره کو دا په خیر ده کنه د پاکستان د سولې په دی جریان کې را شریکو دا غنه همکاري وغواړو دا په ګټه ده زه خو به دا کمتر روشن باشه بله همین طرف شورای عالی صلح کی ها است طالبان یا پاکستان مونږ نن ګوره مونږ د سولې عالی شورا د هغه طالبانو سره چې افغانان دي افغانی طبیعت لري کوره معلوم دی کله معلوم دی ولایت معلوم دی ولسوالی معلومه ده افغان دی یا مخالف دی په نظریاتي لحاظ شعوري او فکري لحاظ او یا هغه ناراضه شوی دی یا شکایت پیدا شوی دی مونږ اصلا جوړه زمونږ د افغانانو ترمنځ ده غواړو چې بین الافغاني مذاکرات شروع شي البته دغه همکاري د ګاونډیانو نه او د جهانیانو نه غواړو چې بین الافغانی مذاکرات د پاره د همکاري وکي ځکه چې د جامع جهانی ته وګوره که یو طرف ته برتانیا مثلا د پاکستان سره مونږ چې خبرې دی وکي او د خپل هغه د دوستانی نه او د نفوذ نه او تاثیر گذاری نه کارو خو دلته د پوجونه هم موجود دي کنه په د افغانستان کې هم برتانیا موجود ده په افغانستان کې د جنگ کوي خو باید چې د سولې اما در چند مورد شما هم به یاد دارین در مورد بریتانیا در مورد سیاست های دوگانهش و موقف گیری های حکومت افغانستان از اینکه حتی اتهام وارد شد حتی دیپلمات های بریتانیایی از افغانستان بیرون شد به اتهام حمایت از طالبان په دې کې خو شک نشته چې د حکومت د افغانستان حکومت یا از موږ استخباراتي کړی یا وزارت خارجه یا د افغانستان دیپلوماسي هغه د سولې عالی شورا تاسو د سولې عالی شورا نه دا ته پوس نشي کولای په ټول مسایل خو هغه آقای شاه د سولې عالی شورا نه د سولې په مسایل کې ته پوس کوي طرف شورای عالی صلح ما ولسی افغانی طالبان مخالفین دي افغانی طالبان از کدام آدرس هم مخالف از چه طریقه د طالبان مشر معلوم دي شورای آدرس شون کجا دي په کوټه کې دي په پېښور کې دي په قندار په غرونو کې دي د کونړ په غرونو کې دي په شما زمانی کې دي پکتیا کې دي زمانی کې بدخشان کې دي خب در هر جا است فکر فکر میکنم که طالبان در همه جا افغانستان کې چې یو قوه تاسو وګورئ تاسو د حقیقت نه خو انکاري څوک نشي کولی مطبوعات نه تحلیلګر نه یو سیاستمدار چې طالبان په افغانستان کې نشته جبهات یې نشته قوت یې نشته که بدتر خانم کوفیان دست کم در مورد بدخشان نظامي فعالیت نه کوي چې کوي خو څه به یې په جبهاتو کې څه به بیرون د سرحد نه دننه څه به بیرون کوتاهتر در یک مورد خاص دیگر بله. شما زمانی که استقبال میکنین و قرار است هیئت از شورای عالی صلح بره با مولا عبدالغنی برادر دیدن بکنه اول میخوایم بفهمیم که مولا عبدالغنی برادر چه کسی است؟ گوره مولا برادر خوب دی نوم بانچ طالبان و دو دویم درجه یا مشروع یا قومی یا علمی یا طالبان و پا لیکو که سپوپو که نظامی نپوزی لاره او آقی ده یا زمان ده معلومات مطابق یا حسن اراده یا یا نیت دای خودله و چه سولیت یا تمایل خوده امیره چه زمان شما فهمیدین؟ چطور فهمیدین؟ د افغانستان د یعنی زمونږ د افغانستان د طرف د مقامات او معلومات دا او ما خپل نیتش را مقامات بر شما گفتن چې مولا برادر څو ځله د افغانستان د دولت سره رابطه کړی و غوښتي چې سوله وکي او دې طرف ته مذاکرات او تخپل مرګري وهڅي ګوره زه دا یو خبره تکو زه دا نه یم چې دا ټوله مسله د مولا برادر پر خوش کول باندې حل کیږي دا نسبی مسائل دي په نسبی ډول باندې هر هغه طالب مشر چې سولې ته آمادګي وکړي مونږ دا یو ښه قدم دی پکار دا چې هغه نورم تشویق کو
او د دغه نیت او د دغه ارادي او قدردانی وکړو که په منځ کې څوک حیل واقع کیږي د دغه ارادي او د دغه حسن نیت مخنیوي کوي نو موږ په کار دا چې سولې علي شورا د افغانستان حکومت په دې ټینګار وکړو چې دا موږ ته راخوشي کوي معنی خړن مو واقع کیږي. آقای مجده، حالا در مورد ادامه صحبت‌های پیشتر شما در مورد مولا عبدالغنی برادر، خب دست کم آقای شاهد میگن که اطلاعاتی که دارن حکومت افغانستان میگه که مولا عبدالغنی برادر پیش از این هم حسن نیت برای گفتگو با حکومت افغانستان داشت و هنوز هم بالایش حساب میشه، دست کم به عنوان یک کسی که میتونه تاثیرگذار باشه یا تسهیل بکنه روند گفتگوهای صلح. آیا شما همچنین فکر میکنید؟ این زمانی معلوم میشه که آیت شورای علی صلح بره به پاکستان و پاکستانی ها اونا رو اجازه بدن که با ملا برادر صحبت بکنه. اگر واقعا همی ادعای حکومت افغانستان درست باشه، خب ملا برادر میگه که ما میرم به کابل و میخوایم مذاکره کنم. این مسئله نیست که، یعنی آل چون ملا برادر آل در دسترس است، چون در دست پاکستانی ها هست و اونا هم وعده دادن که شورای علی صلح میتونه بره آیتش اونجا با اونا صحبت بکنه. اما اینجا یک مسئله بسیار مهم در رابطه با صلح مطرح است. ببینید، ما همیشه چرا تلاش های صلح نتیجه نمیده؟ به خاطر که ما یک طرفه همیشه این مشکل را که یک مشکل منطقوی است ما او را مبدل میسازیم به یک مشکل ملی خود ما. این مشکل تا زمانی که در دو طرف دیوران حل نشده باشه به هیچ صورت در یک طرف قابل حل نیست. اگر سالها بگذره و اگر شورای عالی صلح ده ها سال فعالیت هم بکنه این مشکل حل نمیشه. چرا نمیشه؟ پاکستان فکر میکنه که اگر در افغانستان صلح آمد، طالبا با حکومت یک جا شدن، در اینجا یک حکومت ساخته شد، پشتیبان طالبای پاکستانی خواهد بودی حکومت. پس این حکومت میتونه که طالبای پاکستانی را بر انتقام از پاکستان، این طالبای پاکستانی را حمایت بکنه. چنانچه من پیشتر اشاره کردم که چرا ارسلان جمال کشتن، به خاطر امو موضوعی فقط آمدن لطیف الله مسعود به اینجا بود که با لوگر ارتباط داشت، فقط به خاطر و آمریکایی‌ها هم ببینن که چی کردن. آمریکایی‌ها به خاطر پاکستان آمدن اون رو گرفتن و بردن، چون پاکستانی‌ها ایره خواسته بودن از آمریکایی‌ها، خود پاکستانی نمیتونستن بینم آمریکایی‌ها گرفتن بردنش. پس اینجا ما می‌بینیم که مسئله صلح در افغانستان به این شکل نمیه. بنابراین یک تلاش منطقوی و بین‌المللی ضرورت است برای آوردن صلح در اینجا. آیا واقعا ما همیشه میگیم پاکستان صادقانه عمل نمیکنه، اما دیگران هم صادقانه عمل نمیکنن و باید همه باید صادقانه عمل کنن؟ دیگران یعنی کیها؟ یعنی نیروهایی که در اینجا هستن و کشورهای خود منطقه، تمام کشورها و در این حال آمریکا. آمریکا به خصوص میتونه در این رابطه خیلی مؤثر اقدام بکنه. شما ببینین اگر در پاکستان طالب میال، امشب ما شنیدم که مذاکرات به زودی آغاز میشه بین طالبای پاکستانی و حکومت پاکستان. اگر این مذاکرات آغاز شوه و طالبا قبول کنن که حتی گفته شده در می بر طالبای پاکستانی پیشنهاد کردن که شما سلاحتون رو به زمین نگذارین، فقط ما از شما میخوایم که جنگ نکنین با حکومت پاکستان، معنیش چی است؟ پس برین در یک جای دیگه جنگ کنین، سوریه برین، افغانستان برین، اینجا برین، در اینجا جنگ کنین. پس صلح در پاکستان به ضرر افغانستان است، صلح در افغانستان به ضرر پاکستان است. رای حل این مشکل فقط این است که یک کنفرانس بین المللی برای حل این مشکل درست شوه که در دو طرف دیوران این مشکل به صورت همزمان حل شوه و در این به این شکل است که ما میتونیم بگوییم که مشکل طالبا حل میشه. در غیر از او اگر ما 100 سال هم کوشش بکنیم، نه پاکستان بر افغانستان خواهان صلح است و نه افغانستان هم میمونه که به اون شکل صلح در پاکستان بیه که به ضرر افغانستان باشه. خانم کوفی، در چند مورد خاص زمانی که شما میایین بحث چگونگی رسیدن به صلح نقد میکنین و دیدگاه هایی دارن مطرح میکنن که خوب در اینجا ها مشکلات وجود داره و نمیشه با این سازوکار به صلح رسید، سوال اول این است که حکومت افغانستان اگر از پاکستان تقاضا نکنه که بیاین کمک بکنن، دیگر چه کار انجام داده میتونه؟ دوم، طرف گفتگو با طالبا، طرف حکومت افغانستان در چگونگی رسیدن به صلح هم معلوم است. اول طالبا که از کنر و قندهار و بدخشان گرفته تا جاهای دیگه حضور دارن، و دوم هم شورای در کویته و پشاور. البته من طرفدار صحبت‌های رئیس جمهور کرزای هستم که در اولین روزها بعد از شهادت استاد ربانی به صراحت گفتند که دیگه ما ال طرف خود شناختیم که پاکستان است، و من بسیار موافق هستم که ما با طرف پاکستان صحبت کنیم با توجه به ابعاد منطقه‌ای که آقای مجده به اشاره کردن، و من بسیار موافق هستم به اینکه اگر واقعا ما تصور کنیم که
طالب یک پروژه ملی است، شاید توهین باشه با او کسانی که از چچن آمدن، از پاکستان آمدن، در کوههای بدخشان می جنگن، در کوههای نورستان می جنگن و پروژه منطقه‌ای را دنبال میکنن و ما میدونیم که سررشته از اینا هم به کجا رسیده. سررشته از اینا، پس شما اگر فکر میکنید که خوب دست کم رئیس جمهور هم زمانی که میگه که طرف پاکستان است شما موافق این حرف هستین، پس چرا خوشبین نیستین؟ خب بگذارید صحبت کنیم. شیوه مناسب نیست. ما بالای شیوه که رئیس جمهور دنبال میکنه به این شیوه فکر میکنم که راه حل نیست. ببینین، اولا چرا پاکستان میخواد در افغانستان طالب را به عنوان یک پروژه یا اهرم فشار داشته باشه؟ یک، به دلیل مشکل تاریخی که میان افغانستان و پاکستان است که هیچگاهی پاکستان نمیخواد افغانستان یک دولت باثبات و قدرتمند داشته باشه تا ادای منازعات تاریخی خود را برای حلش داشته باشه. دو، به دلیل نفوذی که تشویشی که از نفوذ هند در منطقه داره میخواد همیشه یک بخش از طرف معامله پاکستان باشه. بنابراین این دو تشویش عمده است. البته بحث خود بنیادگرایی و توسعه بنیادگرایی و گسترش بنیادگرایی از پاکستان هم یک پروژه طویل المدت پاکستان است که به افغانستان و به هندوستان و پاکستان همیشه ایره فرستاده به افغانستان و هندوستان. ولی دو مسئله عامل عمده است. یک مسئله مشکل تاریخی بین افغانستان و پاکستان. باور ما است که ما با پاکستان اول باید مشکل تاریخی خود را حل بسازیم. همونطور که گفته شد مسئله دو طرف مرز را با پاکستان باید حل بسازیم تا از یک طرف ما سرحدات تعریف شده و قابل احترام داشته باشیم. وقتی با تمامیت ارضی میگیم، تمامیت ارضی تعریف داره، ارضی که مشخص است که با او احترام صورت بگیره. بنابراین ما ارض خود را باید تعریف کنیم. این مشکل عمده ترین عامل است. دوم مسئله نفوذ هندوستان در منطقه، تشویشی که پاکستان داره. برای این مسئله ما فکر میکنم ما با یک رای حل منطقه‌ای، ما همطور که اشاره شد ما با یک کنفرانس منطقه‌ای شاید بیشتر ضرورت داشته باشیم. هندوستان از یک طرف در یک وضعیتی است که به اصطلاح عامیانه مست پیشرفت خودش است، زیاد درگیر سیاست‌های نگرانی و سیاست‌های پاکستان نیست. به این اساس به او اندازه‌ای که پاکستان تشویش داره، هندوستان علاقمند نفوذ در افغانستان است. حتی اگر به یاد شما باشه، اولین بار وقت رئیس جمهور پیشنهاد کرد که اردو و پلیس افغانستان آموزش ببینه توسط نیروهای هندی و بر سلاح و تجهیزات داده شود، دولت هندوستان را نپذیرفت و ردام کرد. البته سنگینش ده سلاح‌های سنگین رد کرد، به این دلیل که نمیخوان که در این بازی‌هایی که واقعا پاکستان بسیار عمیق دخیل است هندوستان دخیل باشه. اما پاکستان به دلیل تشویشی که از هندوستان داره علاقمند به اصطلاح انتقام جویی هندوستان را در افغانستان میکنند. بنابراین ما باید عامل بحران را از بین ببریم. اگر ما طرحی را که پیشنهاد میکنم این است که دولت آمریکا به عنوان در حال حاضر یکی از کشورهای ابرقدرت که حداقل آل با تلفن‌های خصوصی رهبران در کشورهای مختلف میتونه کنترل کنه و شیوه های دسترسی به اطلاعاتش بسیار پیشرفته شده، اینا باید یا تحت زعامت آمریکا و یا تحت ریاست سازمان ملل کنفرانس منطقه‌ای تنظیم شود. در اون کنفرانس منطقه‌ای چند طرف اشتراک داشته باشه؟ هندوستان، پاکستان، افغانستان و چین، حتی ایران. این بهتر از سطح ریاست سازمان ملل باشه، به این دلیل که آمریکا شاید بسیاری از کشورهای منطقه اعتماد نکنن. دوم، یعنی این مواردی که باید بحث شود اونجا بحث شود. دوم، ما به یک کنفرانس داخلی ضرورت داریم. یعنی ما موافق هستم به این که طرف گمشده، اگر ای کاش قاسان می بود که طرف گمشده ما در کویته و در مثلا در کوههای قندهار می بود که ما با آسانی می رفتیم با اونا مذاکره می کردیم. اگر چنین است که شورای عالی سال فکر می کنه که سرشته از اتناب به کویته است، آیا می کویته نبود که به نام پیامبر صلح کسی را فرستادن که رئیس به اصطلاح شما یا اسکاندار اصلی صلح را که استاد ربانی شهید بود از بین بردن؟ اگر اینا واقعا فکر میکنن که سرشته سال به کویته است، پس چرا ادامه میتن وقتی که پیامبر اصلی سال یا مو اسکاندار اصلی سال از بین رفت؟ چرا باید ادامه پیدا کنن؟ این دیگه یک پروژه شکست خورده است. این زمانی که میگن که خوب جایگاه معلوم هست، این به این معنا نیست که اونا تمایل به صلح داشته باشن. یعنی طالبان در کویته هستن، شورای به نام شورای کویته وجود داره. پس اگر امی آدرس است، در دو سال گذشته نتیجه چی بوده؟ شما فکر نمیکنید که آدرس است؟ اگر امی آدرس، این آدرس به عنوان یک محل بود و باش وجود داره، اما اگه این آدرس طرف مذاکره است، نتیجه چی بوده؟ یک مورد دیگه خیلی کوتاه اگر خانم کوفی اشاره بکنه، شما زمانی که میوین بحث های تاریخی رو مطرح میکنن، آیا ممکن هست که حکومت افغانستان
با توجه به وضعیت موجود بیای یک گفتمان همگانی راه بندازه و تصمیم بگیره، در حالی که شما از همون کشورهایی که به عنوان ابرقدرت یاد میکنه مثل ایالات متحده آمریکا موقفش خیلی روشن است در مورد دیبرند. ما اتفاقا طرفدار یک گفتمان نیستم، ما طرفدار ایجاد یک بحث که نتیجه نمیده نیستم. ما به می خاطر است که میگم باید نقطه پایان گذاشته شود. یه نتیجه که میته یعنی چیزی که آمریکا یا بگوین دیبرند حالا یک خط مرزی بین المللی است. ما فکر میکنم به معزل باید نقطه پایان گذاشته شود. خوی جوادی، آیا شما هم فکر میکنند که اگر شما میایین با پاکستانی ها در مورد چگونگی رسیدن به صلح صحبت میکنن، نمیتونن گذشته تاریخی و مسئله دیورند و موضوع نفوذ هند را که به صراحت هم در چند مورد خاص پاکستانی ها بهش اشاره میکنن نادیده بگیرن؟ زمانی که حسین حقانی هم به اون اشاره میکنه میگه که نگرانی جدی پاکستانی ها مسئله نفوذ هند در افغانستان است. ببینید بحث ما با پاکستان بسیار بسیار زیاد فراتر از شورای کویت است، بسیار بسیار فراتر از و عمیق‌تر و ریشه‌دارتر از طالبان و پدیده طالبان هست. اساسا پاکستان از بد و تأسیس به خاطر تقویه پایه‌های درونی خود و مقابله کردن با کشورهایی که احساس میکرد خصومت داره یا رقابت داره، موضوع افراطیت را از هم بد و تولدش دنبال کرده و موضوع کشمیر یک بحث بسیار واضح و روشن است. اما توسعه افراطیت و یا گسترش افراطیت توسط پاکستان پس از روی کار آمدن یک رژیم ایدئولوژیک باز افراطی در ایران بسیار بسیار توانست که زمینه سریعتر را پیدا بکنه، بخاطر که پاکستان برای این کار تنها بود و در واقع یک قدرت دیگه ظهور کرد و بعد رقابت ایران و عربستان سعودی و نوع افکار و قرائت هایی که باز از اونجا هم سرازیر شد، این زمینه شد که پاکستان یکی از دو ضرر را بپذیره. ضرر توسعه افراطیت به شکلی از اشکال دامن خود پاکستان هم گرفته، چیزی که اشاره شد که در درون پاکستان هم با مشکلات روبرو هست، ولی از اون طرف ترک افراطیت برای پاکستان به معنای ختم توانایی های است و ابزارهایی است که در 60 سال گذشته در اختیار داشته، علیه افغانستان، علیه هندوستان و علیه هر کشور دیگه ای که استفاده بکنه. در یک مقطع پاکستان علیه ایران هم در بلوچستان استفاده کرد. بنابراین پاکستان با پذیرش یکی از دو ضرر که او عبارت است توسعه افراطیت، ولو ای که بخشی از این افراطیت خود پاکستان هم آسیب میزنه، این پذیرفته. دلیلش مسائل بسیار ریشه دارتر از ای است که خب طالبان حاکم شوه یا نشوه، طالبان در قدرت شریک شوه یا نشوه، به هر حال ابزار هست، ابزار میتونه یک وقت موثر باشه، میتونه آزاد باشه بیاره به عنوان مذاکره کننده و میتونه از اونجا برداره ببره در کنج زندان بیاندازه. ابزار خاصیتش همیست ملا برادر و هر نمونه دیگه میتونه باشه. بحث دیورند یا تمامیت ارضی که اشاره شد، این بحث مطرح هست. به هر حال افغانستان و پاکستان منازع ارضی داره، ای جای تردید نیست. حکومت های افغانستان لااقل به شکل رسمی نمیپذیره که ما یک چیزی به نام خط مرزی داریم. بحث استفاده پاکستان از منابع طبیعی افغانستان هست که بس راه های اکمالاتی افغانستان که از خاک پاکستان میگذاره و بحث ابزار و حروم فشار علیه پاکستان و یک بحث روابط افغانستان یا ساحه نفوذ هندوستان در افغانستان، روابط افغانستان با این بحث جدی است. ما چند وقت پیش صحبت های مشاور امنیتی آقای نواز شریف داشتیم که ما تا 2004 بعد از 2014 در صورتی به اصطلاح همکار هستیم با افغانستان یا کمک میکنیم با افغانستان که روابط افغانستان و هند محدود شود و مسائل نظامی نداشته باشه با هم. طبیعی است که روابط افغانستان و هند به شکل از اشکال برای پاکستان به عنوان یک مسئله بسیار اساسی مطرح هست. بنابراین افغانستان در واقع در یک نقطه قرار گرفته که با خواستهای متناقض منطقوی روبرو هست. افغانستان یا باید ترک دوستی بکنه با هندوستان و دوستی را با پاکستان
علی رغم او مشکلاتی را که داره که او مشکلات هم به سادگی حل نمیشه، نه مسئله دیورن و نه مسئله ناامنی دو طرف خط دیورن، نه مسئله استفاده ای که پاکستان به مفت رایگان از منابع طبیعی افغانستان میکنه و ده ها گپ دیگه، و یا ای که افغانستان ترک هر نوع رابطه و مراوده همسایگی را با پاکستان بکنه و به شکل استراتژیک وارد دوستی ها و همکاری ها با هندوستان شود. در اون صورت باز بحث ایران مطرح است که باز خواست متناقض دیگه ای داره و چین مطرح است و آسیای میانه مطرح است. بنابراین مشکل در این است که برای فعلا افغانستان دیپلماسیش توان مدیریت بحران نداره و ایجاد توازن کرده نمیتونه، ولی از اون طرف خواست هایی که پاکستان داره به مراتب کلانتر از بحث چند تا تروریست است. حالا در نهایتش دو دیدگاه، اول این که خوب زمانی که بحث مبارزه با آرسفگنی و گفتگو با طالبان مطرح میشه نمیشه پاکستان را از چشم دور داشت و باید با پاکستانی ها صحبت شود و در نهایتش با طالبان. دوم، سفر شورای عالی صلح سفر به ناکجا آباد است و این جاده زیر نام رسیدن به صلح جاده یک طرفه است. آقای شاید دوستانو چه خبره د عواملو پر رابطه باندې وکړلی چې دا مرز دی یا سرحد دی یا د هندوستان سره دلته یو رقابت دی؟ زما په نظر دا دلایل کېدلی شي، خو دا دومره نږدې عوامل نه دي د جنگ دپاره. دا سرحد د ډېر پخوانه موجود و خو دلته جګړې نه وي. موږ اصلا یو بل طرف یېرو، هغه دا دی چې ډېر ساحو کې دغه جنگ نظریاتي او فکري حساب باندې دی او دلته عوامل موجود دي. مثلا یو عامل دا دی چې دلته خارجي قواوې راغلي دي، څه خلک خو به سیاسي ګټه اخلي د دې خبرې نه، ولې څه خلک خو هغه په فکري او په نظریاتي شکل باندې دا کار کوي، مګر دا موږ عامل نه ګڼو. موږ دلته لکه ګوره دې ته متوجه نه یي. افغانان باید د خپل کور پر رابطه سوچو کی چې دلته زمونږ حکومتداري یا دلته زمونږ دغه نشرات یا دلته اداري فساد، دلته خدای نخواسته اخلاقي فساد، یا دلته د قانون عدم حاکمیت، یا دغه غصب د ځمکو، دا په داخل کې یو عامل کېدلی شي چې د افغانستان خلک وحدت طرف ته سوق نشي او هغه شکایتونه ولري. بل به زه دا ارز وکړم چې که دا جنگ د مرز په حساب باندې وی، نو ولې وزیرستان د پاکستان سره د وزیرستان طالبان جنگیږي؟ ولې د باجوړ طالبان خپله د پاکستان سره جنگیږي؟ ولې د چیچنیانه یا د عربي نړۍ نه یا د پنجاب نه خلق دلته راځي جنگیږي؟ او دلته دا الزام دی چې د دې ځای نه خوازي او خلق هلته جنگیږي. ګوره یو دا خبره موږ باید د نظر نه ونه باسو چې دلته یو عامل چې دی هغه د نظریاتو اختلاف دی، تفاوت دی، او په دې خبره مونږ سوچو. بل زه دلته یو عرض دام کوم چې که مونږ ګوره نن مونږ دا اورو، خپل خو مې لیدلی نه دي، نن د وزیرستان نه سوریه ته خلک روان دي، عراق کې کم حالت دی، په لیبیا کې دی، آیا دا په سوریه کې یا په عراق کې یا په لیبیا کې چې اوس دا کم اختلاف، یا په مصر کې چې روان دی، آیا دا به د افغانستان یا د پاکستان کاری چې هلته دا ګوتې وهي؟ ګوره که مونږ خپله په افغانستان کې د خپلو افغانانو سره روغه ونکو، افغانستان طالب یا د افغانستان مخالف یا حزب اسلامي یا یو بل ګروه هغه به په سر کې د ده په توسط به یو بل خارجي طالب راځي او په افغانستان کې به جنګیږي. که چیرته مونږ خپل افغانستان خپل کور جوړ کړو، نو بیا به خارجي طالب یا یو جنګیالی ونه کولی شي چې اغه افغانستان ته د سپاسانی باندې ریشو دلته جنگ وکړي. زمونږ بصیرت به پدې کې چې مونږ په خپل کور کې روغه جوړ او سول راول، بیا به مونږ بل چاته ګوته ونی سو چې تول زما د سرحد نه راو. آقای شاید خیلی کوتاه اگر پاسخ بگوینید، شما عضو مجلس نمایندگان یا نماینده مردم هم هستین، عضو شورای عالی صلح هم هستین و عضو شورای علما هم هستین، و مطمئنا به دور از خط حرفم نمیزنین. آیا به این کاری که خودتان انجام میتین باور داره نتیجه میده؟ تا باور وکه که د دین منگ خلا را پیدا کو، یه ورځ بم صبرونه کو، هغه د دین بهترین لاره، موثر لاره، حل د مسائل د حل لاره منگ باغم لټو. منگ دا تعهد کړی دی د خدای سره، د خپل خلق سره، د خپل ملت سره چې منگ به افغانستان کې صلح راولو. دا که جنگ قربانی غواړي، صلح هم قربانی غواړي. موږ به د سولې په خاطر قربانی ورکو، خو د افغانستان خلکو ته به صلح راوړو. خیلی کوتاه آقای مجده.
در این که نیت کسانی که در این شورای عالی صلح هستن اکثریتشان نیت به خیر است، یعنی نیت این که به صلح برسن، اما این که چی گونه این ساختار از چه قسم است، ما فکر میکنم که اگر مشکلی هم از در اونجا وجود داره، به خاطر این که طالبان میگن که یک نهاد حکومتی است و اینا معاش از حکومت میگیرن، از امریکایی ها میگیرن، و بدترین کار هم این بود که در آغاز وقتی که شورای عالی صلح ساخته میشد امریکا اعلان کرده که ما 200 میلیون دلار به این پروسه کمک میکنیم. خود این مسئله در ابتدا شورای عالی صلح تضعیف کرد. ما فکر میکنم که این کار بسیار غلط بود که صورت گرفت در ابتدای کار. در رابطه با صحبتی که جناب مولوی صاحب کردن، همین چند روز پیش، همین دو سه روز پیش شنیدیم که دولت تاجیکستان از سوریه خواسته که شما برای ما وضاحت بدین که چقدر تاجیک در سوریه میجنگه. یعنی از تاجیکستان مردم میان به افغانستان و از اونجا میرن تا به سوریه برای جنگ. یعنی این جنگی که شما میبینین این یک جنگ هست که کم نمیشه، بلکه روز به روز دامنی از این گسترده تر شده میره. بنابراین همونطور که مولوی صاحب گفتن و من که تایید میکنم که ما اگر در داخل کشور خود کوشش نکنیم که صلح بیاریم و مقانی نسازیم کسانی را که میجنگن و برحال یک اندازه امتیاز بتیم، یک اندازه امتیاز بگیریم، به این شکل اگه مشکل حل نشه بدون شک جنگ روز به روز بیشتر شده میره. در یک نکته دیگر هم میخواستم بسیار کوتاه، ما یک وقت زمان طالبان مولوی صاحب جلال الدین اقوانی وزیر سرحدات بود، من در مورد دیورند از او یک گپ پرسیدم و یک گپ بسیار جالب زد برای من که من فکر میکنم که بسیار مسئله مهم است. ما وقتی که میگیم دیورند و میگیم که باید همین چیزی که هست را قبول کنیم، او برای من گفت که زمانی که خط دیورند کشیده شد در این منطقه، انگلیس ها جرات نکردن که خط که در روی کاغذ بود را به زمین تطبیق بکنن، مردم قبول نکردن. اگر امروز شما بخواین که دیورند بپذیرین، مجبور هستین نقشه را بیارین. نقشه را که ماندین یک قسمت دیگه از خاک افغانستان تا به لغمان و گوشته و این مناطق باید کلش به اونا بتین. بنابراین مسئله دیورند به این سادگی هم نیست که ما فکر کنیم مسئله خاک است و آب است و مردم است. خیلی کوتاه خانم کوفی به یک جمله اگر. البته ببخشید اگر خیلی کوتاه نبود. اولا خب در قسمت یکی از شرایطی که طالبان دارن و یکی از توجیه برای جنگشان در افغانستان دارن او حضور نیروهای خارجی است. فراموش نکنیم که طالبان در برابر اولین کشور اسلام، اولین نظام اسلامی یعنی نظام مجاهدین در افغانستان هم آغاز به جنگ کردن. در اون زمان افغانستان توسط هیچ کسی اشغال نشده بود. وقتی که خود طالبان نظام فاسد میگفتن به باور خودشان شر و فساد، شر و فساد، اما وقتی که اینا به کابل آمدن، امروز در امی تعمیرهایی که مردمان چشم آبی و مویای زرد زندگی میکنن که اروپایی و امریکا هستن، در اون زمان در امی تعمیرهای وزیر اکبر خان و شهر نو کسانی از چچن و عرب زندگی میکردن. وقتی ما اشغال میگیم، اشغال توسط هر کشوری که باشه به حاکمیت ما تعرض است و اشغال است. بنان توجیه نمیشه کرد که عرب یا مثلا کسانی که به فکر از اونا نزدیک است حق دارن که افغانستان را اشغال کنن و اگر دیگر آمدن در برابرشان باید بجنگیم. به این خاطر ما فکر میکنیم این یک وسیله است و مخصوصا وسیله است که معمولا از طرف پاکستان داده میشه بر از اینا که و حتی شما وقتی در مذاکرات دو جانبه یا سه جانبه با حتی سیاسیون افراد مدنی پاکستان میشینید، اولین گپ شان همیست کشور شما یک کشور اشغال شده است. برانی پیام پاکستان است و ما فکر میکنم دیگر در موبایل مردم افغانستان زیاد خریدار نداره، با وجود از اینکه مردم افغانستان یک مردم هستند که برای آزادی جنگیدن، اما فکر میکنن که امو بهای آزادی را بسیار زیاد پرداختن. خیلی کوتاه کنید. دو نکته را میخوایم عرض بکنیم. یکی که واقعا ما در رابطه با صلح تا هنوز تیر به تاریکی میزنیم، به دلیلی که از یک طرف تعریف ما است که جنگ ما یک جنگ ایدئولوژیکی است و در بین ما افغان ها باید حل شود، ولی از اون طرف در لندن میرویم و با آقای نواز شریف صحبت میکنیم. و نکته دوم در این است که ما باز تاکید میکنیم طالبان جنگ ایدئولوژیکی ندارد. طالبان به حیث ابزار استخباراتی علیه مردم افغانستان استفاده می شود. همه گروه های تروریستی در خاورمیانه این خصوصیت دارد. با آمریکا در ظاهر می جنگه، اما توسط آمریکا و سازمان های استخباراتی دیگه مثل آمریکا ساخته میشه، تربیه میشه و بحران آفرینی میشه تا سلطه اونا را در اینجا داشته باشه. و مثال روشن هست، اینا به خاطر حضور آمریکایی ها در افغانستان جهاد میکنه، انتحار میکنه، اما با آمریکایی ها حاضر است بشینه، با افغان ها حاضر نیست بشینه. در نهایت این که طالبان واقعا ابزار استخباراتی هستن و راه را که شورای عالی صلح میپیمایه رها کردن تیر در تاریکی است، شما در موردش فکر میکنید؟ تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.